تصور کنید تو شرایطی هستید که دسترسیتون به ماده‌ای که مصرف می‌کردید قطع شده. مثل جنگ، بحران، جابجایی اجباری یا هر اتفاق دیگه‌ای که این روزها ممکنه پیش بیاد. یا حتی زیر فشار رئیس یا صاحب کارتون یا یکی از اعضای خانواده مجبورید فوراً ترک کنید. به این شرایط میگن ترک اجباری. تو این وضعیت بدن شما برای 2 هفته وارد مرحله‌ای میشه که میتونه به شما آسیب جدی و خطرناکی بزنه. من تو این مجموعه یه راهنمای دقیق و کامل برای گذروندن این دوره آماده کردم. پیش‌فرض من اینه که شما دسترسی به مواد ندارید و مجبور به ترک هستید و هدف فقط یه چیزه: تحمل کردن و سالم گذروندن این 2 هفته. تو این قسمت سراغ بنزودیازپین ها میریم. این قسمت 6م از یه مجموعه 8 قسمتیه. بنزودیازپین ها دسته‌هایی از داروها هستن با نام‌های تجاری مختلف، مثل دیاسپام یا همون والیوم، آلپرازولام یا زاناکس، کوروناسپام، لوراسپام، اوکزاسپام و 10 اسم دیگه. این داروها تو پزشکی برای درمان اضطراب، بیخوابی، تشنج و بعضی وقتا شل کردن عضلات استفاده میشن. حالا خطر این داروها چیه؟ برخلاف تصور رایج که فکر میکنن دارویی که توسط دکتر تجویز بشه بی خطره، بنزودیازپین ها وابستگی شدید جسمی و روانی ایجاد میکنن و ترک اونها یکی از ترک‌هاییه که میتونه منجر به آسیب جدی و حتی مرگ بشه. اگر روزی تو شرایط بحران قرار گرفتید و دسترسی به بنزودیازپین نداشتید، باید دقیقاً بدونید با چه چیزی روبرو هستید. این مسئله اصلاً شوخی بردار نیست. مصرف کننده های بنزودیازپین فکر میکنن این داروها بی خطرند، چون اول توسط پزشک تجویز میشن. خیلی ها سالها برای اضطراب یا بیخوابی نسخه گرفتن و فکر میکنن چون دارو توسط دکتر تجویز شده اعتیاد نداره. دومین مورد اینه که قطعشون عوارض فوری نداره. برخلاف الکل که فردا صبحش لرزش دست شروع میشه، بنزودیازپین ها با نیمه عمر طولانی تر علائم ترک رو دیرتر نشون میدن. ممکنه مصرف کننده چند روز اول حالش خوب باشه و فکر کنه من وابسته نشدم. و مورد سوم در دسترس بودن راحتشونه. این داروها تو خیلی از خونه ها هست و مصرف طولانی مدت اونها هم عادی شده. اما واقعیت اینه که بنزودیازپین ها بعد از 3 تا 6 هفته مصرف منظم وابستگی جسمی ایجاد میکنن و بعد از 6 ماه مصرف روزانه قطع ناگهانیشون میتونه منجر به تشنج و حتی مرگ بشه. بنزودیازپین ها دقیقاً مثل الکل روی گیرنده های گابا اثر میکنن. همون گیرنده هایی که حکم ترمز مغز رو دارن. اونا به این گیرنده ها میچسبن و اثر گابای طبیعی رو تقویت میکنن. نتیجه میشه آرامش، خواب‌آلودگی و کاهش اضطراب. مغز بعد از یه مدت به این وضعیت عادت میکنه. حالا چیکار میکنه؟ تعداد و حساسیت گیرنده های گابا رو کم میکنه. حالا اگه دارو ناگهان قطع بشه، مغز میمونه با گیرنده های کم و بی اثر، در حالی که محرکی هم برای تحریک اونها وجود نداره. نتیجه میشه ترمز مغز تقریباً به 0 میرسه. مغز بدون ترمز کار میکنه. این یعنی اضطراب شدید، بیخوابی مطلق و در نهایت تشنج. حالا چرا قطع ناگهانی بنزودیازپین ها یه فاجعه است؟ این قطع ناگهانی میتونه باعث ایجاد یه سری از اتفاقات بشه. اولین مورد تشنجه، معمولا 24 تا 72 ساعت بعد از آخرین مصرف. این تشنج میتونه به صورت مکرر و یا طولانی ایجاد بشه که خطرناک و کشنده است. سایکوز هم به صورت توهمات دیداری، شنیداری، هذیان‌های پارانویدی و گیجی شدید ایجاد میشه. دلیریوم شبیه دلیریوم ترک الکل هم ایجاد میشه. تب، تعریق شدید، ضربان قلب بالا و فشار خون ناپایدار هم پیش میاد. اضطراب برگشتی هم ایجاد میشه، یعنی اضطرابی چند برابر شدیدتر از قبل مصرف. بیخوابی کشنده به صورت بیخوابی مطلق چند روزه هم پیش میاد که خودش آستانه تشنج رو پایین میاره. تو شرایط بحران اگه بنزودیازپین‌های مختلفی مصرف می‌کردید، باید همشون رو به یه دارو تبدیل کنیم و بهترین گزینه دیاسپامه. حالا چرا دیاسپام؟ دیاسپام نیمه عمر طولانی داره، 20 تا 80 ساعت.
به خاطر همین قطعش آرومتره، به راحتی دوزبندی میشه و در دسترس ترین بنزودیازپینه. به ازای هر نیم تا 1 میلی گرم آلپرازولام، نیم میلی گرم کلوناسپام، 1 تا 2 میلی گرم لوراسپام، 15 تا 30 میلی گرم اوگزاسپام، 10 تا 20 میلی گرم تماسپام و یا 25 میلی گرم کلوردیاسپوکساید میشه 10 میلی گرم دیاسپام استفاده کرد. یعنی اگر روزانه 2 میلی گرم کلوناسپام مصرف می کردید، باید الان 40 میلی گرم دیاسپام استفاده کنید. نکته مهم اینه که این تبدیل ها به صورت تقریبی هستن و باید با دوز پایین شروع بشن. هدف اینه که علائم ترک شدید ایجاد نشه، نه اینکه فرد احساس آرامش کامل بکنه. کاهش بنزودیازپین ها باید به صورت تدریجی باشه و هیچ وقت به صورت ناگهانی قطع نشن. تو هفته اول دوز رو باید به 75% دوز اولیه برسونید. یعنی اگر روزی 40 میلی گرم دیاسپام استفاده می کردید، الان باید 30 میلی گرم استفاده کنید. تو هفته دوم به 50% دوز اولیه برسونید. یعنی از 40 به 20. تو هفته سوم به 25% دوز اولیه. یعنی به 10 میلی گرم و در هفته چهارم به 12.5% برسونید. یعنی حدود 5 میلی گرم در روز و در نهایت تو هفته پنجم میشه مصرف رو به صورت کامل قطع کرد. نکته مهم اینه که اگه تو هر مرحله علائم ترک شدید داشتید، همون دوز رو یه هفته دیگه ادامه بدید و بعدش کاهش بعدی رو با شیب کمتر انجام بدید. مثلا 10% تو هر هفته. موقع کاهش تدریجی بنزودیازپین این علائم طبیعی‌اند: اضطراب خفیف تا متوسط، بیخوابی شب‌های اول، تحریک پذیری، تپش قلب، تعریق شبانه و کابوس‌های شبانه. این علائم نشونه اینن که مغز در حال تطبیقه. ناخوشاینده اما خطرناک نیست. ولی علائم خطرناکی که باید با دیدنشون فوراً به پزشک مراجعه کنید شامل این مواردن: تشنج حتی یک بار، توهم یعنی دیدن یا شنیدن چیزهای غیر واقعی، گیجی شدید یعنی نشناختن اطرافیان، ندونستن زمان و مکان، ضربان قلب بالای 130 تو حالت استراحت، فشار خون بالای 160 روی 100، تب بالای 38 درجه و یا افکار خودکشی یا آسیب به خود یا دیگران. اگه این علائم ظاهر شد یعنی کاهش خیلی سریع بوده یا بدن توان تطبیق رو نداره. باید دوز رو به سطح قبلی برگردونید و با شیب آهسته تر پیش برید. اضطراب برگشتی یکی از بدترین بخش‌های ترک بنزودیازپینه. این فقط اضطراب نیست، یه طوفان وحشتناکه. مصرف کننده احساس میکنه دنیا داره فرو میریزه، قلبش از سینه بیرون میزنه و هر لحظه ممکنه جونش رو از دست بده. حالا چرا اینقدر این وضعیت شدیده؟ چون مغز سالها با دارو آروم شده و حالا بدون دارو سیستم هشدار مغز بیش از حد فعال شده. در واقع این یه پدیده زیست شناختیه، نه یه ضعف شخصیت. حالا چی کار باید کرد؟ باید بدونید که این اضطراب از مواد شیمیایی مغز میاد، نه از یه واقعیت بیرونی. تکنیک‌های ساده تنفسی مثل دم عمیق و بازدم آهسته هم میتونن کمک کننده باشن. اگه اضطراب غیر قابل تحمل شد و تو برنامه کاهش بنزودیازپین بودید، شاید لازم باشه دوز فعلی رو یه هفته دیگه هم ادامه بدید و کاهش ندید. هیچ وقت، تکرار میکنم، هیچ وقت برای کنترل اضطراب به الکل پناه نبرید. فاجعه ایجاد میکنه. یکی از اشتباهات رایج قطع ناگهانی مصرف به خاطر ترس از اعتیاده. خیلی‌ها وقتی میفهمن معتاد شدن از روی ترس یا شرم دارو رو یهویی قطع میکنن. این یه اشتباه خیلی بزرگه. اشتباه دوم مصرف الکل برای آرامشه. الکل روی همون گیرنده ها اثر میکنه اما کوتاه اثره و بعد از اتمام اثر علائم ترک شدیدتر برمیگردن. همین ترکیب الکل و بنزودیازپین میتونه باعث ایست تنفسی بشه. اشتباه سوم نادیده گرفتن علائم خطره. تشنج کردم ولی خوب شدم. این فکر خیلی خطرناکه. هر بار تشنج به مغز آسیب میزنه و دفعه بعد ممکنه تشنج قطع نشه. کاهش سریع دوز دارو برای زودتر تموم شدن هم یکی از اشتباهات رایجه. خیلی‌ها فکر میکنن هرچه سریعتر دوز رو کم کنن زودتر خلاص میشن. اما کاهش سریع باعث شکست درمان و برگشت به دوز بالاتر میشه. آهسته و پیوسته برنده است.
مصرف گیاهان آرامبخش هم یکی از اشتباهات رایجه. گیاهایی مثل سنبولاتیپ، گل ساعتی یا کاوا روی گابا اثر میکنن و میتونن روند ترک رو پیچیده کنن. تو دوره ترک از اونا استفاده نکنید. بنزودیازپین به مصرف کننده یه هدیه موقتی داده بود. توانایی زندگی با اضطراب بدون اینکه اون رو حس کنه. مثل یه بی‌حس کننده روانی. حالا که دارو نیست، فرد مصرف کننده نه تنها با اضطراب روبرو شده، بلکه اضطرابی چند برابر شدیدتر رو تجربه میکنه. حالا بدون هیچ بی‌حسی. این لحظه‌ایه که مصرف کننده میفهمه من یاد نگرفتم با اضطراب زندگی کنم. من فقط یاد گرفتم اون رو بی‌حس کنم. حالا تو ترک فرصت یا اجبار یادگیری این مهارت پیش اومده. اما این یادگیری زمان میخواد و تو 2 هفته اول تو فقط باید زنده بمونی و از تشنج جلوگیری کنی. یادگیری مقابله با اضطراب برنامه بعدیته. وقتی مغز از این طوفان بیرون اومد. ترک بنزودیازپین رو جدی بگیر. قطع ناگهانی واقعاً کشنده است. نه شوخی داره و نه اغراق. اگه مصرف کننده این داروها هستی، باید تدریجی کمشون کن. با دیاسپام جایگزین کن، جدول کاهش رو رعایت کن و علائم خطر رو بشناس. اضطراب برگشتی هم بخشی از راهه. تحملش کن. اما با داروهای دیگه و تکنیک‌های تنفسی مدیریتش کن. فراموش نکن قرصی که سالها به تو آرامش میداد، حالا باید برای زنده موندن استفادهش کنی. نه برای لذت. برای اینکه مغزت یاد بگیره خودش آروم بشه. موفق باشی.